سلام. تو این بخش قصد دارم که معدل منبع جریان رو مدل سازیش و یک نمونه مراقبتش و بلوک دیاگرام با هم انجام ببینیم چجوری هستش. مطابق مثال‌های قبل ما از همون مدل بوست استفاده می‌کنیم. یک منبع ولتاژ سل، یک فیلم ماسفت، دیود، خازن خروجی و قراره که این مبدل توسط یک زدی توسط یک امپدانسی به اسم ZL وصل بشه به یک شبکه DC و با VG نشونش میدیم. ولتاژ خروجی با VO به این صورت. حالا دو راه وجود داره که ما بخوایم مدل سازی کنیم. یکی این که بیام اول از معادلات اسمال سیگنال شروع کنیم و برای ZL هم یک امپدانسی در نظر بگیریم، یک سلفی در نظر بگیریم و معادلات رو بشینیم بنویسیم و ماتریس تابع تبدیل اینا رو به دست بیاریم که قاعدتاً با توجه به این که دو تا سلف ما توی مدار داریم و یک خازن، عموما ما با توجه به این که دو تا سلف داریم و یک خازن، درجه مدارمون از 2 که برای منبع ولتاژ، حالا این معادلات منبع ولتاژ است که اینجا نوشتیم و این بلوک دیاگرام اون هست، از درجه 2 به درجه 3 تغییر پیدا میکنه، یه درجه اضافه میشه که در این قسمت به عنوان یه متغیر حالت دیگر جریان خطمون هم اینجا اضافه میشه و ماتریسامون 3/3 میشه و میتونیم در نهایت تابع تبدیل دیوتی سایکل به اون جریان، ولتاژ ورودی به اون جریان و ولتاژ خروجی به اون جریان به دست بیاریم و بلوک دیاگرام رو بکشیم. حالا اون یک راه حل دیگه اینه که بیام از همون مدل سازی قبلی که واسه منبع ولتاژ انجام داده بودیم استفاده کنیم. چطوری؟ به این صورت که ما مطابق این شکلی که اینجا داریم ولتاژ خروجی رو اگه بیایم از ولتاژ گریدمون کم کنیم، یعنی به این صورت اینجا وی گرید ما هست و تقسیم بر، یعنی از نتیجه رو ولتاژ خروجی با علامت مثبت، ولتاژ شبکه با علامت منفی میان با هم دیگه جمع میشن و از یک بلوکی با مقدار یک تقسیم بر ZL که همون امپدانس شبکه اون است رد کنیم میشه جریان خطمون که جریان خط با همون جریان IO برابره و میتونیم به این صورت مدار اون رو ببریم. و در نهایت بخوایم اگه کنترل داشته باشیم باید یه از جریان خط فیدبک بگیریم، با یک مقدار رفرنس مقایسه کنیم، به یک کنترل کننده‌ای بدیم حالا با عنوان GSCI و در نهایت اون دیوتی سایکل برای ما مشخص کنه تا بتونیم جریان خطمون رو کنترل کنیم. حالا بریم یک مثال که در عناصر فرکسیون هست رو انجام بدیم و ببینیم شرایط چگونه است، آیا این مدل سازی درست است یا نه. خب ابتداً باید ما برای یک امپدانس واسه خطمون در نظر میگیریم و شبکه ما و این منبع ولتاژ به عنوان شبکه
همونجور که می‌بینید تو قسمت مقداردهی اولیه مقدار ولتاژ خروجی 150 هست. حالا ما بازم از همون استفاده میکنیم، یعنی میایم اینجا به عنوان ورودی وی او رو میدیم به این منبع ولتاژ که 150 ولت رو در خروجی خودش ایجاد کنه. همچنین با جریان خط هم ما ملاحظه کنیم. با توجه به اینکه توان مبدل رو ما اینجا تعریف کردیم 150 وات و ولتاژ خروجی هم 150، جریان خط ما هم برابر 1 آمپر خواهد بود. خب با هم دیگه حالا من یه ولت متر هم میذارم روی خازان خروجی که ببینم مقدارش چقدر هست. سیمولیشن. خب مقدار RF آر لاین رو میذارم RL، مقدارش هم به چه اندازه‌ای باشه؟ مقدار اون هم میام نسبت به زد بیس حساب میکنم. زد بیس من مساوی است با ولتاژ خروجی به توان 2 تقسیم بر پی او. حالا آره لاین من چقدر باشه؟ 1% زد بیس. درست ران میکنم. میرم جلو میبینم صفر است. باید ببینم ولتاژ خروجی من چقدر هست. ولتاژ خروجی من یه خورده از 150 بیشتره. باید دیوتی سایکلم رو تغییر بده. یه راه هست اینه که ببینیم به ازای چه دیوتی سایکل اینو تغییر بدیم که این جریانه 1 آمپر باشه. راه دیگه اینه که ما بیام یک کنترل کننده سریع واسه این طراحی کنیم. طراحی نه، یعنی به عنوان سعی خطا یک کنترل کننده واسه این طراحی کنیم، به این صورت که ابتداً بیایم از این تگا استفاده کنیم، از جریان خروجی خب یک کانستنت هم به عنوان رفرنس، جریان رفرنس 1 آمپر میذارم. این دی هم هست میکنم که خود کنترل کننده بیاد دیوتی سایکل ما رو مشخص کنه. یک پی آی میذارم فعلا، حالا با عددهای فرضی همینجوری میذارم، بعدا حالا خورده این ور اونورش میکنم ببینم درست در میاد یا نه. خب 1 0 به این صورت شد. 1/100 به اضافه 5 تقسیم بر اس کنترل تی. با خود کنترل کننده رفت تعیین کرد. حالا جریان خطم ببینم 1 آمپر هست یا نه. خب حدودا 1 آمپر هست، باید ریپ داره. میتونم این ریپ رو هم با طراحی کنترل کننده اینو درستش کنم. یه راه دیگه هم این هست که این مقاومت خط رو زیاد کنم. راه بعدی این است که این خازن رو بیشتر کنم. حالا من این خازن رو فعلا بیشتر میکنم، 2 برابرش میکنم. میرم تو قسمت سیمولیشن ها نگاه میکنم. خب درصد ریپل ولتاژ خروجی رو من 1/100 گرفتم. حالا اگه 2 بذارم میشه 0.5%. حالا باز ران میکنم. ریپلش کمتر شد دیگه.
خب فعلا من اینا رو کار میکنم که میخوام یه خود سریعتر به نتیجه برسم. وقت گرفته نشه. زد آرایل من بیشتر میکنم، ما خط رو 2 برابر کردم و در نهایت این جریان خط من هست. خب جریان ورودی هم نگاه کنم، بازم هم ریزای خودش رو داره. از اینجا ولتاژ خروجی هم نگاه کنم چند، باز 150 بود، ولی حالا با توجه به این که این مقاومت من گذاشتم باید 153 بشه که حالا تقسیم بر یعنی منهای 150 بشه، میشه 3 بود تقسیم بر اون آره بشه 1 آمپر ازش رد شه. حالا شما با توجه، حالا ما قبلا پروژه رو که این نکته رو میگم حتما اینو دقت کنید تو انجام دادن پروژه. تو پروژه میکروگرید تو قسمت دوم سناریوها که مربوط که الان که داریم ما این انجام میدیم واسه بخش کنترل جریان، اونجا امپدانس خط گفته شده فکر کنم تا جای بیادمه 0.7 درصد بود. حالا مقدار همون 0.7% اونجا گفته شده. حالا برای این که یه خورده واقعا وقت کم است تا سه‌شنبه قراره بچه‌ها تحویل بدن، مقدار این امپدانس خط رو میتونم به صورت پریونیت بگیرم. پریونیت هم همینجور که من اینجا انجام دادم، میان زده بیس رو به این صورت محاسبه میکنن و و مقدار مقاومت خط و همچنین حالا اونجا سلف هم داشت، مقدار سلف خط رو میان خودشون حساب میکنه که LL اگه ما در نظر بگیریم 200 زده بیس یکی گرفتم. حالا من اینجا توی اونجا 700 بود ولی الان اینجا 2%. برای اینجا ما بخوایم خورده میگن اغماس کردن و با بچه ها زمان کم هست برای اینکه بچه ها بتونن انجام بدن، اشکالی نداره شما امپدانس خط رو بر اساس پریونیت به دست بیارید. چون قبلا درصد بود الان مقدارش خیلی کم بود، یه خورده کنترل کننده سخت بود طراحی کردنش، ولی میتونید اشکال نداره شما اینو به صورت پریونیت در نظر بگیرید، حد اکثر 1% در نظر بگیرید، هم مقدار سلف و مقدار خط. اگر دیدید خیلی چیزا هست مثلا نتونستید طراحی کنید و سلف میذارید مشکل داره، گرچه سلف شرایط بهتر میکنه، میتونید سلف خط هم حذف کنید، مقدارش رو کم کنید دیگه. ماکسیموم امپدانس خط و حالا هم آر هم سلف 1% در نظر بگیرید، یعنی 1/100 امپدانس بیستون. اشکال نداره اینم لحاظ کنید. حالا اگه بازم نتونستید میتونید تا 0.2 ببرید بالا، یعنی 2%، ولی اینو در نظر داشته باشید که نمرتون تحت شعاع قرار میگیره. پس چیزی که ما به اینجا حالا گفتم این که امپدانس خط میتونید تا مقدار 1% زده بیس در نظر بگیرید، اشکال نداره. خب این از اینجا. مقدار خازنم اونم بازم کلا همه چی دست خودتون بوده، یعنی مقدار درصد ریپ که حالا من اینجا 30% در نظر گرفتم و مقدار خازنم اینجا 1% هست، این همه دست خودتون، میتونید اینا رو تحقیق بدید. اینا اینم بدونید هر چی مقدار الاستیک بیشتر بشه طراحی کننده‌تون سخت‌تر میشه. حالا از اونم هست هرچقدر کمتر بشه مسائل بعدش هست. حالا با توجه به سبک‌ترینی که خودتون انجام میدید این مقداری در نظر بگیرید و با اون برید جلو. خب یه بار دیگه اینو رام میکنم، مقدار جریان خط اوکی. خب حالا باید برم اینا رو، من اینم تا اینجا هست یادم نره اینو یکیش کنم و تو سیمولیشن هم بیام مقدار اولی که به اینجا دادم بذارم 5 ثانیه. حالا باید برم
توی مطلب تا به تبدیل‌ها رو به دست بیارم و آپدیتش کنم. خب وی این که 100 است، وی او باید برم ببینم وی او الانم چنده، دقیق همونا رو بذارم. خب ولتاژ خروجی من الان بیام اوریج بگیرم 152/99.7 و میتونیم بزنیم 150 سال 152/7 میذارم. جریان خروجیم که میدونم 1 آمپره، ولی باز میرم نگاه میکنم اینو واقعا 1 آمپره یا نه. یه خطای حالت ماندگارم میتونیم داشته باشه. 99.8 هم 1 آمپره. خب این آیا او کجا ظاهر میشه؟ خب اینجا هم میام اینو میکنم 5000 امپدانسی که اینجا بود. خب برم ببینم چند بود سیمولیشن همونا رو بذارم 2% و کنترل 2% اینها. خب مقدار دیتی سایکل هم باید آپدیتش کنم، باید برم ببینم چه دیتی سایکلی هست. سی و چهار 64 دیتا سایکل نمیشه. قبلا 1/3 بود، این 1/3 میشه 33، الان هست 34 64 خورده بیشتر، به خاطر اینکه خطمون داره مقاومت هست. چند بود؟ یه بار دیگه برم نگاه کنم 34 64. خب اینجا وارد میکنم 34 64. نکته دیگه این نیست. آیا خب کدم تا اینجا رو میکنم. قبلا این که این GVD NC بود و تو بخش سوم تو جلسات قبل بهش توضیح داده شده. اگه سوال در این رابطه دارید میتونید به این ویدیوها مراجعه کنید. خب ران خب به این صورت هست. این GVD N خب اینجا تو این نباید باشه، عددش باید خیلی کم باشه. حالا تا جایی که این مثال قبلی من یادمه مخرج درجه 2 هست که هیچ، این ضریبش باید 0 باشه. حالا در مقایسه با اون مقدارهای دیگه این 5.6 هست، این مقدارش خیلی کمه. این حالا به خاطر دستور مین ریلیه که ما اینجا استفاده کردیم. حالا بذارید ببینم یک آپشن دیگه هم داره، من این اضافه کنم 1/6 یعنی هست میشه یا نه. خب نه این هنوز نمیده. خب اشکال نداره، این مقدار خیلی کم. بازم وریفای میکنیم بعدا ببینیم درست هست یا نه.
خب این تابع تبدیل ها رو باید ببریم داخل فلکسین. اولین چیزی که ببریم GVD هست، نام، کپی، خب اسم اینو بذاریم GVD، کنترل V و بریم مخرجم بیاریم، کپی، کنترل V، کپی. خب این از GVD. حالا GVG هم بیاریم، GVG N. این GVG N روشی بود، حالا با بدون در نظر گرفتن مقاومت. خب دنم بیاریم، کپی، خب اینم از این. تنها چیزی که موند این قسمت، حالا این اسمش هم عوض کنم، این هم امپدانس خروجی ZO. خب اینا همه با علامت مثبت میان. خب این از این، اینم از این، اینم از این. دیگه چی مونده بیارم؟ خب این میشه ولتاژ خروجی. یک کانستنت هم میارم اینجا، بذارید همین اولی. خب نه خب مقدارش میذارم 3. تغییرات ولتاژ خروجی. بعد بلوک باید این ولتاژ رو از هم کم کنم، کنترل میرم یک اینی میارم. این میشه نماینگر این مقاومت خروجی میشه. آره 1 تقسیم بر آره. خب این به این صورت 1 تقسیم بر آره میشه جریان خروجی مبدل میدم به این. اینم باید از اینجا کپی کنم بیارم بدم به این قسمت. حالا چیزی که اینجا قرار مقایسه شه، این تگم حذف میکنم. جریان خروجی میشه همین جریان بعد مقاومت. میام با مقدار کنترلر اول بزنم یه استپ بیارم، یه سورس استپ. خب توی تیم مساوی است با 0.3 ثانیه. میخوام رفرنس جریانمو 1 دهم ببرم بالا. قاعدتا باید مقدار دیسی اینو از این بگیرم و به اینجا بدم. اینجا میشه 0، اینجا میشه همون این مقدار و در نهایت جریانو که میشه این با مقدار دیسیش جمع کنم و بدم به اینجا و بیام با مقداری که حقیقی هست، یعنی مدار قدرت من، بیام مقایسه.
ببینم یکی هستن یا خب ببینیم یکسان هستن. واه سیستم ناپایدار شد. یعنی دقیقا همون کنترل-T توی صدام هرچی شدم صدام اتفاق افتاد دیگه. موضوع که یکی بود ولی دیگه اینجا ناپایدار شد. خب ببینم دلیلش چی هست. الان فعلا زیرو پوز کنم. خب میشه کپی کردم، فقط این زد اوت من الان چک کردم دیدم یکی نیستن، یعنی با اون مقداری که اینجا به ما داده یکی نیستن. کپی حالا نگاه کنم اینو حذف میکنم، میارم این فرق کرد، این قبلیه نیست. خب این نام و این هم دن کنترل کپی ببینیم باز مشکلی پیش نیاد. کنترل وی مخرج که همونه ولی صورت هست. کنترل تی ران. خدا توی لحظه تی مسلسل 3 ثانیه این رفرنس تغییر کرد و باز همونجور که می‌بینید رو هم دیگه هستن. درسته؟ حالا من میخوام این خورده شرایط سیستم رو بدتر کنم. ببینم میخوام این قسمت رو نوستانی ترش کنم، یعنی میخوام این گین این 5 رو سرعتش رو بیشتر کنم که اونجا به نوستان بیفته. مثلا میذارم 20 حالا ببینم ناپایدار نمیشه. اینجا یه نوستانه که میبینید اینجا این نوستانه که میبینید من جریان خط رو نگاه کنید. من بازم همین حالا بیشتر میکنم، بازم بیشتر میکنم 50. فقط میخوام ببینم یکی هستن یا نه. اینه اما قبلی هم جوابش خوب بود. باز به نوستان افتاد، هنوز بیشترش میکنم 100. این مشخصا همینه دیگه، وقتی که ما اون گین کی رو بیشترش کنیم سرعت بیشتر میشه ولی آورشوت و این چیزا هم بیشتر. حالا بریم ببینیم جواب یکی هستن. قاعدتا یکی نیستن دیگه، چون ببینید اون جواب قرمز تبدیل شد به این جواب سرعتش بیشتره ولی این فرکانس آورشوت و آندرشوتش هم بیشتر شد. حالا بریم اینم اضافه کنیم همین ترانسفر فانکشن فقط صورتش شده 100. بریم جلو اینم یکی هستن. کنترل. خب دیگه جواب یکی هست. درسته؟ این هست. یه چیز دیگه هم با هم تست کنیم. یه ولتاژ خروجی رو میخوام توی لحظه کمش کنم. بریم ببینیم چجوری کنترل. اینم استپ میذارم. خب این چجوری باشه؟ به این صورت باشه که تو لحظه تی مساوی استاپ ببینم تو چه لحظه این حالت ماندگارش میرسه دیگه. تو 14 رسیده دیگه. تو لحظه تی مساوی 0.4 از مقدار 150 وولت یا کمتر شد. حالا کم و زیادش فرق نمیکنه. حالا من خودم کمش کنم چطور بشه 148 وولت کم شد. اینجا باید همون تغییرات رو به این اعمال کنم، فقط بیسیش رو ازش بگیرم. تو لحظه تی مساوی فلان 14 باید بشه 0. اینجا 2 وولت کم بشه، یعنی منفی
تو کنترل کی ران کنم. ببینید در این حد مدل سازی واقعا اگه درست انجام شه. خب استفهام که داریم میدیم ملاحظات هم انجام بشه، مقدار دیسی که وارد میکنیم اصلا باید این مقدار قرمز و مقدار سبز رو هم بیفتن. باید مثلا اوریج گیری همینه دیگه، اوریج اون سبزه بابش هم قرمزه. خب اینجا که قبلا یکی بودن، حالا میریم این قسمت هم که یکی هستن، اینجا که این چیزا هم میزنه بازم یکسان هستن. درسته؟ خب اینه. یک کار دیگه هم کنیم، بریم ولتاژ ورودی رو تغییر بدیم. ولتاژ ورودی 100 ولت بود، حالا یه خورده بیشتر. خب اولش طول لحظه مستطاب 5 ثانیه، بیا از مقدار 0 1 ولت 2 ولت برو بالا. همینا میام اینجا لحاظ میکنیم. خب کنترل تی ببینیم یکسان هستن یا نه. خب براتون ناپایدار که نشدید. خب بریم جلوتر. تقریبا میشه گفت اینا رو هم هستن، ولی اینا یه خورده این قله ها از هم انگار اختلافات دارن. اینم به احتمال زیاد به خاطر این است که این تغییرات ما پشت سر هم انداختیم. این تغییر رو من بیام بذارم رو 2 ثانیه، اینم یکی میفته. این رو میذارم 2، یعنی قبل همه تغییر. کنترل تی باز شرایط داره. میشه گفت حالا یکسان هستن. انگار این 2 ولت خیلی داره. این 2 ولت خیلی داره اینو اذیت میکنه. مقدار دیوتی سایکل هم با اینو برگردونم همون 5. من فاینالش رو منفی کنم. رو هم هستن تقریبا. درسته، یعنی وقتی این تغییرات رو که من میام اعمال میکنم، ببینید دیوتی سایکلی که قبلا بوده این بوده، الان شده این. خیلی تغییر نکرده، ولی همون اول بخواد اینقدر تعداد زیادی مقداری زیادی کم بشه این تاثیر میذاره. اون سناریو هم که هست باید تغییر بار و تغییر بار هست. تغییر بار یعنی همون جریان رو رفرنس همون کم زیاد کنم که من اینجا انجام دادم. این جریان رفرنس رو یکی دیگه هم بود که ولتاژ ورودی رو تغییر بدیم. حالا اینا دست خودتونه، کدومش اول باشه اینا دست خودتونه، میتونید تغییر بدید. ولی تو قسمت کنترل ولتاژ باید اول تغییر رفرنس ولتاژ ورودی بدید، بعد تغییر بار بدید. این از این نحوه مدل سازی. کنترل کنندش هم من حالا فعلا علل حساب بدون هیچ گونه سیس و تولزی رفتم و اینو انجام دادم. حالا اگه شما بخواید این کار رو انجام بدید، چجوری اینو ببرید سیس و تولز رو واقعا یه چیز درست طراحی کنید، اینه که ما الان قراره ورودیمون کجاست؟ ورودیمون این دیوتی سایکل است. خروجی ما کجاست؟ این جریان این قسمت. یعنی باید تابع تبدیل از اینجا به اینجا رو ما حساب کنیم. یعنی باید بیان یه همچین تابع تبدیلی رو حساب کنیم. ورودی چیه؟ دیوتی سایکل. خروجی چیه؟ جریان خط. یه لاین حالا در نظر بگیریم. این چجوری میشه قضیه میسون؟ قضیه میسون چی میگه؟ میگه مسیر پیشرو. مسیر پیشرو چیه؟ جی وی دی ضرب داره، یعنی میشه
جی وی ای ضرب در این بلوکه یعنی زد ال تقسیم بر یک به اضافه حلقه. اینجا چند تا حلقه داریم؟ یکی که بیشتر نداریم. این حلقه‌ای که اینجاست تی شما در نظر بگیرید میشه یک منهای امپدانس خروجی تقسیم بر امپدانس خط. حالا قبلش هم میاد یک کد مین ریل میزنید که اون قطب صفرهایی که حالا رو هم افتاده حذف کنه و در نهایت میبرید توی سی ستون و کنترل کننده براش طراحی میکنید.